خوش اومدی به این ویدیو. بچه تو این ویدیو قراره در مورد اتصال به منابع داده صحبت کنیم. از جمله مهمترین منابع داده‌ای که خیلی فراوانی داره SQL سرور یا SQL سروره که ما تو بخش اولش کانکشن معمولی میبینیم. تو بخش دومش میریم سمت این که بخوایم از TSQL استفاده بکنیم، منبع داده‌ایمون رو محدود بکنیم که بتونیم پردازش بهتری داشته باشیم. بعد اینکه کار تمام شد شما میتونید اون محدودیت رو برش دارید. حالا بسته به نیازتون که قراره چه نوع دیتایی رو بدید، حالا یا دیتای محدود شده یا دیتای غیر محدود شده. طبق معمول همیشه ممنونم ازتون به خاطر لایک، کامنت و سابسکرایب و اینکه این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک میذارید. من امیر هنرمندم. بریم با همدیگه ادامه ویدیو رو ببینیم. همونجور که دارید میبینید خب تو صفحه اول وقتی تابلو رو که باز میکنید، تو ویدیو قبلی در مورد این صفحه کلا صحبت کردیم که چه نوع ویژگی هایی رو در اختیارتون تو این صفحه قرار میده. خب تو بخش اول ما همونجور که توی ویدیو قبلی دیدیم چجوری به اکسل وصل میشیم. از همین کانکت دیتا یا این منو رو باز میکنید، از بخش کانکشن شما میایید و به سیکوئل وصل میشید. ببین توی سرورها همه نوع سروری وجود داره، براتون قرار داده شده که شما میتونید DLL رو بگیرید و اون کانکشن رو براتون برقرار کنه. خب همینجا من میتونم بگردم دنبال مایکروسافت سیکوئل سرور، یا میتونم بیام چیکار کنم، از بالا اینجا سرچ بکنم. فقط کافیه SQL یا سیکوئل رو بزنید، ببینید مایکروسافت سیکوئل سرور، روش کلیک میکنید با یه چنین صفحه روبرو میشید. خب اینجا باید IP سرورت رو بزنید. بچه ها یادتون باشه، ببینید ما چون ویدیو آموزشیه ما اینجا به صورت لوکال هاستی میریم جلو، یا 127.0.0.1 یا دات یا دات بک اسلش. همه اینها معنی لوکال سرور رو میده. یعنی چی؟ یعنی که من یک سیکوئلی نصب کردم که روی سیستمم، همین سیستمی که تابلو پرپ روش نصب شده نصب هست و یک انجینی داره. خب ما اینجا میتونیم بزنیم دات، با دات بریم جلو. میگه میتونید دیتابیس رو انتخاب کنید. میتونید دیتابیس رو اصلا انتخابش نکنید چون یه لیست کامل بهتون میده، ولی خب من اسم دیتابیسم رو اینجا قرار میدم که به صورتی نوشته My Work Space. خب حالت اتنتیکیشن چطور؟ ما دو تا حالت اتنتیکیشن داریم، یا به صورت ویندوزیه یا به صورت خود یوزر SQLیه که ما اینجا گزینه دوم یوزر پس SQL رو میخوایم بدیم. خب یوزر نیمش SA، پسوردش هم وارد میکنیم و میریم برای ارتباط. وقتی که روش کلیک میکنید بچه نگاه کنید رفته مای ورک اسپیس منو آورده. حالا توی اینجا اگر من دیتابیس رو باز کنم یک لیست کاملی از دیتابیس های به من میده که من میتونم اونها رو هم انتخاب کنم. چرا؟ چون SA وارد شدم. وقتی SA وارد میشی سیس ادمینه، یعنی دسترسی به همه دیتابیس ها و جداولش وجود داره. خب پایین میتونید سرچ بکنید، اون دیتابیسی که نیاز دارید رو پیداش بکنید و استفاده بکنید. چون معمولا توی پروژه ها ما 10 تا یا 15 تا دیتابیس نداریم که خب بیشتره دیگه. خب من میام تو قدم اول اوردرز رو میگیرم و روی صفحه قرار میدم. به همین سادگی الان جدول اوردرز من، یعنی سفارش های من آماده است که من شروع کنم پریپریشنش بکنم، اون کلینزت هایی که نیاز دارم رو روش اعمال بکنم و خروجی یه فلوی بسازم که خروجی رو بتونیم به صورت یا هایپر بگیریم یا چیز دیگه
ببریم سیوش کنیم که بعداً بچه‌ها در مورد هایپر هم من خیلی صحبت میکنم. یعنی خروجیه که استپ شما یه خروجی بهتون میده که اون فلو رو میتونید توی تابلو سرور قرار بدید که خودش اتوماتیک سر یک پریود زمانی شروع کنه به روزرسانی ها. یعنی خیلی چیز جالب و قشنگیه. شما حتی میتونید اونجا پرمیژن ها هم قرار بدید که توی تابلو سرور خیلی کامل در مورد این بخش صحبت خواهیم کرد. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.